امشب در 24 خلع عنوان از شاهزاده اندروی بریتانیا. چطور یک دختر معمولی آمریکایی دربار بریتانیا رو به لرزه انداخته. خانواده او میگن شاهزاده سابق باید زندانی بشه. گزارش‌های تازه از تصمیم دولت ترامپ برای حمله به تأسیسات نظامی در ونزوئلا. هدف حملات کارتل مواد مخدر مرتبط با مادورو. درخواست اعضای کنگره آمریکا از کاخ سفید برای واکنش شدید به همکاری موشکی تهران و پکن. سناتورها میگن جمهوری اسلامی به دنبال احیای برنامه موشک‌هاش با کمک چینه. و دستور رئیس جمهوری لبنان به ارتش برای مقابله با حملات اسرائیل به این کشور. وال استریت ژورنال میگه آتش بس با حزب الله در خطر فروپاشیه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. در اقدامی نادر پادشاه چارلز سوم برادرش رو از تمام القاب و عناوین سلطنتی خلع و او رو که حالا اندرو ماونتبتن ویندزور نامیده میشه از امارت رویال لاج اخراج کرده. در پی این تصمیم خاندان سلطنتی خانواده ویرجینیا جفری شاکی اصلی اندرو که امسال خودکشی کرد این اقدام رو پیروزی بی سابقه در تاریخ خوندن و خواهان تحقیقات رسمی و زندانی شدن اندرو شدند. خودکشی این زن آمریکایی که میگفت مجبور به رابطه جنسی با اندرو شده بود منجر به این رسوایی شد. او شایسته این عنوان اقامتگاه نیست. نباید کاری که کرده را انجام میداد. باید به آمریکا بفرستنش تا با اتهاماتی که داره روبرو بشه. من خاندان سلطنتی رو دوست دارم و طرفدار نظام پادشاهی هستم، اما اون نباید بخشی از اون باشه. ملکه الیزابت هم نباید تا این حد ازش محافظت میکرد. نازنین انصاری روزنامه‌نگار و مدیر مسئول کیهان لندن و شهران تبری روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی هر دو از لندن با ما هستن. ممنونم از شما خانم‌ها که دعوت ما رو پذیرفتین. خانم تبری با شما شروع می‌کنم. خیلی‌ها میگن خیلی کم و خیلی دیر اونطوری که انگلیسی‌ها توصیف می‌کنن اقدامی که دربار پادشاه الان انجام داده. از همون موقع که اون مصاحبه کذایی رو شاهزاده سابق اندرو با BBC انجام داد خیلی‌ها میگفتن که او باید از القابش خلع بشه. درسته، این کار بسیار کار دشواری بوده برای پادشاه بریتانیا و بعدم مسئله اینه که فقط هم دشواری نبوده، مسئله قانونی بودن مسئله بوده. ببینید گفته بودش که ترجیح میده که مجلس این کار رو بکنه، پارلمان این کار رو بکنه، ولی پارلمان گفت ما وقتمون رو به این کارها نمیگذرونیم و خود پادشاه باید این کار بکنه. یه مقداری به همین دلیل طول کشید. البته خب میدونید این کار ساده ای نبوده و به همین خاطر یه مقدار وقتی که محبوبیت نظام پادشاهی پایین اومد یا محبوبیت خود پادشاه چارلز که از بعد از فوت ملکه 62% بود الان شده بود 50 و همین در سپتامبر که نظرسنجی شد 58% شده بود. در نتیجه مسئله در اینجا مسئله حفظ نهاد سلطنت هستش، نهاد پادشاهی هست که برای مردم این کشور اهمیت داره و این اقدام پادشاه چارلز سوم باعث شد که حالا من مطمئنم که اگر 2 مرتبه نظرسنجی بشه بعد از این اقدام محبوبیتشون بالا میره و در این کار این رو هم اضافه بکنم که فقط چارلز نبود که این تصمیم رو گرفت. شاهزاده ویلیام که وارث چارلز هست او خیلی مصر هست که سلطنت نظام پادشاهی خیلی مدرن‌تر بشه، خیلی بروزتر بشه و در این مسائل واقعا کوتاهی نشه. ببینید پارلمان در سال 1917 یه قانونی رو گذارون به اسم قانون خلع مقام، ولی از این در موقع جنگ بود، جنگ اول و بعدم در جنگ دوم از این استفاده کرد برای اینکه کسانی رو که طرف آلمان رو گرفته بودن، چون تو خانواده سلطنتی بعضیاشون ارتباط دارن با یعنی از شوهر ملکه ویکتوریا که آلمانی بود، خیلی آلمانی بودن، اونا در این دو جنگ بعضی از این پرنس‌ها طرف آلمان رو گرفتن و پارلمان به دلیل به اصطلاح خیانت اونها رو مقامشون رو خلع کرد. ولی در مورد
اندرو مسئله خیانت نبود، مسئله رفتار بی اخلاق این آدم بود و فقط هم بی اخلاقی نیست، آدم نادانی هستش. بعضی کارهای تجاری هم کرده بود قبلا که باعث دردسر بود و واقعا پایین ترین محبوبیت رو میگن از هر 10 نفر 9 نفر باهاش بدن، باهاش مخالفت و هم این فرزند محبوب ملکه بود. ملکه برای مدتی ازش حمایت کرد و چون محبوبیت ملکه فوق العاده بالا بود به خاطر حس وظیفه شناسیش، رفتارش، اخلاقش، همه اینها مردم چشمشون رو میبستن. ولی پادشاه چارلز متوجه شد که این موضوع باعث صدمه میزنه نه فقط به خودش بلکه به نهاد سلطنت که نهاد بسیار مهمیه و در این مملکت هواداران بسیار زیادی داره. بنابراین حفاظت از اون فقط هم خود چارلز نیست، خود پادشاه نیست. ببینید یک دستگاه نگهدارنده نظام پادشاهی هستش. این دستگاه فقط به یه نفر ختم نمیشه. اینها تصمیم میگیرن با خیلی دقت، با خیلی مراجعه به قوانین و همه این چیزا تصمیم میگیرن. اینطوری نیستش که یکی دلش بخواد یه کاری رو بکنه. برای همین مردم کم کم متوجه میشن. خب رسانه هم خیلی شلوغش کردن به خاطر اینکه خب موضوع پر بیننده و پرخواننده و روزنامه هم که فعلا دچار مشکل مالی هستند. این موضوعی که مطرح میشه خیلی براشون تیراژشون رو بالا میبره به هر حال. ولی من فکر میکنم با اینکه خیلی‌ها تحسین کردن رفتار شاهزاده، رفتار پادشاه چارلز رو و حتی خانواده این خانم ژوفری خیلی خیلی تشکر کردن ازش و گفتن کاش بقیه هم همین مثال رو دنبال بکنن. من فکر میکنم الان اگه یه همین نظرسنجی دیگه بشه مطمئناً محبوبیت چارلز سوم بالا رفته. خانم انصاری، همطور که خانم تبری هم گفتن نهاد سلطنت نهاد بسیار مهم هست در بریتانیا، اما بر خلاف بسیاری از نهادهای دیگر نهادی بسیار خانوادگی است و برادر پادشاه در این پرونده دخیل بوده. و چقدر فکر میکنید که اگر واقعا این فشار افکار عمومی به خصوص به خاطر اینکه قربانی آمریکایی بوده و بالاخره رسانه‌های آمریکایی نفوذ بسیاری دارن، دائم در مطبوعات جهان منعکس شد، این خبر باعث شد که شاه چارلز واقعا چاره دیگری نداشته باشه جز اینکه برادرش رو خلع بکنه از عناوین؟ با درود به شما بینندگانتون و خانم تبری. بله، همونطوری که گفتین این نهاد پادشاهی و سلطنت در بریتانیا نهاد خیلی، همونطوری که خانم تبری گفتن، در فابریک جامعه بریتانیا و تاریخ بریتانیا گنجوده شده. یعنی تاریخش رو میتونین از 1200 سال پیش ببینین و این نوعی که الان هست و به قرون وسطا برمیگرده. همونطوری که خانم تبری گفتن به عنوان مثال که بعد از جنگ جهانی دوم به خاطر اینی که این بسیاری از فامیل‌های پادشاهی همین بریتانیا ریشه های آلمانی داشتن، اینها تا حتی اسم خودشون هم عوض کردن، از اسم آلمانی کردن آوردن به اسم انگلیسی که وینتر بود. پادشاه بریتانیا اصولا یک دیگه مثل قبلا قرون وسطا یک نماد الهی نیست، بلکه هویتش هویت وحدت و تداوم تاریخی کشور بریتانیاست و همچنین برای خود خانواده سلطنتی این فعالیت‌های خدمتکارانه به طرف مردم بریتانیا خیلی مهمه. با اینکه بیش از 50%، 51-52% پشتیبان داره و میتونین بگین 49% پشتیبان نداره، فقط ولی 15% بر اساس نظرسنجی 2024 میخوان که سلطنت دیگه در بریتانیا نباشه. الان آیا برگردیم به پرنس اندرو، ایشون با اینکه الان همونطوری که خانم تبری گفتن از لحاظ اخلاقی و از لحاظ رفتاری که فکر میکردن که از بقیه بالاتر هستن رفتار کردن،
ولی اینو نباید یادمون بره و یه دلیلی هم ممکنه باشه که مادرشون ملکه الیزابت انقدر پشتیبانی ازشون کرد این بود که در جنگ بریتانیا علیه آرژانتین فاکلندز در سالهای 1980 اندرو در نیروی هوایی بریتانیا هلیکوپتر سرباز بود و معمولاً مأموریت هایی رو که خیلی سخت بود و دیگران قبول نمی‌کردن ایشون قبول می‌کرد. ولی با این حال از سال 2001 زمانی که اتفاقاً یک دولت کارگر تونی بلر، نخست وزیر تونی بلر و بعدش هم دپیوتیشون آقای پیتر مندلسون که سفیر بریتانیا در آمریکا بودن خواستن که شاهزاده اندرو نمایندگی تجاری بریتانیا رو داشته باشه. از سال 2001 به بعد دیدیم که رفتار ایشون واقعا از لحاظ اخلاقی و بعد از لحاظ بعضی گفتن مالی فرق کرد. حالا که ایشون الان یک شخصیت فرد بدون هیچ این نهاد پادشاهی پشتش نیست و یک فرد معمولی شده، آیا میتونن برن دنبالشون از لحاظ حقوقی؟ خانواده بدون شک من فکر نکنم، برای اینکه خانواده جفری و یک پرونده‌ای داشتن علیه ایشون و اینا به یک توافق رسیدن و بر اساس اون پرونده ایشون میلیون ها به خانم جفری، ویرجینیا جفری داد. حالا این چه پیامدهای دیگری براشون خواهد داشت اینو باید ببینیم. خانم تبری، نظام پادشاهی بریتانیا بالای 1000 سال تونسته دوام بیاره. در اوج انقلاب‌های اروپایی ها اینا خودشون رو تونستن تغییر بدن به اندازه‌ای که نظام مشروطه مقبولی رو در بریتانیا بنا بکنن و انصافاً هم معمولاً خیلی فاخر و زیر همون چارچوب مشروطه رفتار کردن. هر موقع هم که بحرانی بوده بالاخره سعی کردن یه جوری خودشون رو از اون کنار بکشن. اما به نظر میسه که فاصله این بحران‌ها داره به هم نزدیک و نزدیکتر میشه. اگر بزرگترین قبلیش عموی ملکه پیشین بود، در چند دهه اخیر شما دایانا رو دارید، الان داستان هری و مگان رو دارید، الان این پرونده اندرو رو دارید و همینطور میبینیم که میزان محبوبیت داره میاد پایین. ممکنه دغدغه شهروند متوسط بریتانیایی نباشه، اما سوالهای زیادی در اون جزیره داره ایجاد میکنه که اصلا این نهاد چقدر با زندگی مدرن امروزی بریتانیایی ها سنخیت داره. درسته این موضوعی که میگید. ببینید همونطور که گفتم خانواده سلطنتی بریتانیا، خانواده پادشاهی بریتانیا خیلی در دنیا محبوبه، فقط در بریتانیا نیست و توجه ها جلب میشه به طرفش و این هم یکی از منابع درآمد بریتانیا هستش. ولی وقتی فیلم ازدواج، فیلم نمیدونم تاجگذاری غیره، هزاران میلیون ها نفر میان میبینن در سراسر دنیا، میخوام بگم این محبوبیت فقط مختص اینجا نیست. ولی شما این محبوبیت رو به فرد، مثلا در مورد مگان و هری محبوبیت شخصیشونه، ربطی به محبوبیت نظام پادشاهی نداره. همونطور که خانم انصاری به درستی گفتن، آمار در مورد محبوبیت نظام پادشاهی فرق میکنه تا درباره افرادی که در خاندان سلطنتی هستند. مردم بریتانیا بسیار طرفدار نظام پادشاهی هستن، برای اینکه میدونن چه منافعی براشون داره، میدونن که چطور این کشور رو در سطح جهانی بهشون اعتبار میده، براشون امکانات مالی میاره با علاقه‌ای که به اینها هست. ولی از طرفی هم همونطور که گفتم رسانه ها دوست دارن که هر مسئله‌ای رو نسبت به اینا حالا بزرگ کنن یا مطرح کنن تا اینکه به هر حال برای اینکه مورد علاقه توده مردم هستش. ولی من فکر نمی‌کنم این به نظام پادشاهی اینجا صدمه چندانی برسه. یک دلیلش همین است، اینم بگم، مسئله این نیست که چارلز فقط یا ملکه فقط به فکر حفظ خودشون بودن. اینطور نیست. اگر اینطور می بود این محبوبیت رو نمی داشتن. اونها به فکر حفظ این نهاد هستن و این نهاد
فقط توسط اونا محافظت نمیشه، بلکه توسط یک نهاد نگهدارنده نظام پادشاهی مشروطه در این مملکت انجام میگیره. در نتیجه خیلی مسئله پیچیده و مهمی هستش. در ضمن یه نکته دیگه ای هم که من بد نیست بهش اشاره بکنم اینه که شما گفتین اندرو حالا یک شخص فرده و میتونه خواسته بشه که به دادگاه بره و به زندان بیفته. من فکر میکنم اتفاقاً این موضوع اتفاق نمیفته که به زندان بره، برای اینکه ارتباط خانم ژوفری با اندرو در بریتانیا بوده، در آمریکا نبوده و در بریتانیا سن قانونی 16 ساله در حالی که در آمریکا 18 ساله. در نتیجه چون این یه به اصطلاح تویست یه چیز قانونی داره، من فکر نمی کنم باعث بشه که این به زندان بیفته. البته خانم تبری در خود کتابشون که به تازگی منتشر کردن در بخش گفتن در اون جزیره جفری اپستین که بخش از قلمروهای فراساحلی ایالات متحده هم هست باشون رابطه جنسی داشتن. درسته، ولی اون که 17 سالشون بوده در بریتانیا بوده، در خانه اون گلن مکسول بوده. خودش تو اون کتاب اینو گفته. حالا در اون جزیره ممکنه سال بعدش بوده که بازم دیگه از سن قانونی گذشته بوده. به هر حال اینا مسئله، منظورم اینه که گره‌های حقوقی در موردش هست که میخوان حالا اینو به زندان بیفته. من فکر نمی‌کنم به زندان بیفته، ولی ممکنه مجبورش کنن که بره در دادگاه به اصطلاح گواهی بده، راجع به شهادت بده راجع به یک سری مسائلی که ممکنه بخوان راجبش صحبت کنن. خانم انصاری، شاید مهمتر از همه برای خاندان سلطنتی بریتانیا این هستش که آیا الان این بحران رو واقعا پشت سر گذاشتند یا نه. برای اینکه درسته که او رو از القابش لغو کردن، اما همچنان خانه کوچکی شاه در اختیار او قرار داده، همچنان در خط جانشینی هست، هرچند جانشین هشتم هست، ولی بالاخره تئوریک میشه تصور کرد که او میتونه روزی پادشاه بریتانیا بشه. فکر میکنید این بحران رو پشت سر گذاشتن یا میتونه تبدیل حتی به یک بحران قانون اساسی بشه؟ بحران قانون اساسی نخواهد شد، ولی برای آقای اندرو شاید بشه. ولی همونطوری که گفتم در ارتباط با خانم جفری ایشون به یک توافق مالی رسیدن و میلیون ها به خانم جفری دادن و بر اساس اون توافق تا حتی از ایشون هیچ نه معذرت خواستن و نه ادمیت کردن که کاری کردن و خانم جفری اینو قبول کرد. واسه همین از لحاظ حقوقی راجع به خانم جفری اون یه مقدار بعید میدونم. ولی همینطوری که خانم تبری گفتن، ببینید رسانه ها، اذهان عمومی همیشه هر چیزی که برای نسبت داره به خانواده سلطنتی براشون مهم است. روزنامه ها بر اساس داستان های خاندان سلطنتی فروش میرن و این اصلا خودش یک کاتج اینداستری هست اینجا. ولی از لحاظ اینی که یک عده هستن که میگن بله نظام سلطنتی برای ما خرج داره، ولی وقتی که نگاه میکنید به بودجه‌ای که از طریق بودجه ساورین گرانت، بودجه سلطنتی تأمین مالی میشن، فکر میکنم برای این 2024-2025 86 میلیون پوند بوده. یک نهاد به نام نهاد ریپابلیک که جمهوری خواه هستن میگن این 4 برابر این وقتی شما حسابهای دیگر، خرجهای دیگر رو تخمین میزنید. ولی یک نهاد دیگری که برند فایننس هست در 2017 یک تخمین زده بود که چقدر به خاطر قدرت نرمی که بریتانیا داره، به خاطر خاندان سلطنتی، چقدر پول میاد در خود بریتانیا. در 2017 حدود بیش از نزدیک به 2 بیلیون پوند بوده. پس از لحاظ مالی هم برای بریتانیا مثبت بوده. ولی آیا
این ادامه خواهد داشت، مثل اینکه شما که در امریکا هستید سوپ اپراها هر روز ادامه داره. در بریتانیا ما سوپ اپراهایی مثل آمریکا نداریم که روزانه خاندان چی بگن، چه لباسی بپوشن، کجا رفتن، چه مهمون، ولی در بریتانیا اینجا داریم ما که روزانه این خاندان سلطنتی رو دنبال میکنن و در همون ضمن خاندان سلطنتی هن که گوششون به اذهان عمومی همیشه باز هست و این یک مثالی هست که میگن درخت هرچه پربارتر سرش پایینتر. این چیزی است که اینها باهاش بودن و رفتار میکنن در سطحی که آقای اندرو این کار رو نمیکرد. ممنونم از هر دوی شما. نازنین انصاری، روزنامه‌نگار و مدیر مسئول کیهان لندن، و شهران تبری، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی، هر دو از لندن با ما. میامی هرالد و وال استریت ژورنال در گزارش‌های جداگانه میگن دونالد ترامپ تصمیم گرفته به تأسیسات نظامی در داخل ونزوئلا حمله کنه و این حملات شاید در روزها یا حتی ساعات آینده شروع بشه. هدف این حملات نابودی پایگاه‌های نظامی وابسته به یک کارتل مواد مخدر خونده شده که دولت ترامپ اونها رو مرتبط با نیکولاس مادورو، رهبر ونزوئلا و مقامات ارشد دولتش میدونه. یک مقام در ونزوئلا به میامی هرالد گفته مادورو در تنگنای شدیدی قرار گرفته و فرار از کشور براش غیر ممکن شده. در همین حال گفته شده برخی ژنرال‌های ونزوئلا آماده دستگیری و تحویل او به آمریکا هستند. بریم به کاخ سفید. همکارم آرش علایی از اونجا به ما پیوسته. آرش، همه چی بوی تغییر رژیم رو میده. البته اینجا در کاخ سفید تکذیب میکنن همه اینا رو. خانم انا کلی، معاون خانم کارولین لویت، سخنگوی کاخ سفید، ساعتی پیش به خبرنگاران گفتش که رئیس جمهوری آمریکا پرزیدنت ترامپ هیچ فرمانی رو امضا نکرده است مبنی بر اینکه بخواهد نیروی نظامی پیاده کند در خاک ونزوئلا و تکذیب کردین. اما در این حال کاخ سفید از یک طرف تکذیب می‌کند، از یک طرف اجازه میداد فضای شایعه سازی در این زمینه ادامه پیدا کند. یعنی همونجور که تو گفتی گزارش‌های وال استریت ژورنال، میامی هرالد، اینا گزارش‌هایی است که به نظر میاد بسیار مدلل است. با تحقیق کردن، با افراد زیادی صحبت کردن، چه در پنتاگون چه در سازمان‌های اطلاعاتی آمریکا. داستان از این قرار است که گفته می‌شود حکومت مادورو به شدت در تنگنا قرار گرفته است. کاخ سفید میگوید اشغال نمی‌خواهد، عدالت می‌خواهد. میگوید کارتل‌های مواد مخدر الان در 2 تا از پایگاه‌هایی که نیروی زمینی ونزوئلا اونها هستند در واقع در دست کارتل هاست. اون چیزی که دولت آمریکا میگوید 1-2 تا دونه پایگاه راداری و پدافند هوایی میگوید در دست کارتل هاست. و وال استریت ژورنال و میامی هرالد میگویند آقای ترامپ این فرمانی که امضا کرده است بر اون 3-4 تا پایگاه تمرکز دارد و قرار است دولت آمریکا، پنتاگون، CIA، سازمان‌های اطلاعاتی در طول چند ساعت یا چند روز آینده حمله کنند به این پایگاه‌ها و حداقل یک جوری ضربه بزنند که قدرت از دست کارتل‌های مواد مخدر در ونزوئلا بیرون بیاید. از اون ور ونزوئلاها میگویند که کارتل‌های مواد مخدر در ونزوئلا در قدرت نیستند، در دست دولت هست، همه چیز کنترل وجود دارد، آمریکا فقط میخواد تغییر رژیم به وجود بیارد. اما هر چقدر که میگذره، مخصوصا پس از اینکه میبینیم 3 تا از بزرگترین متحدین مادورو در واقع تا حدود زیادی زیر پاشو خالی کردن، یک جمهوری اسلامی که بخشای آمریکایی‌ها میگن حتی از نفت سنگین ونزوئلا رو میخرید، پالایش میکرد، میفروخت، بهشون پول میداد، امکانات مهندسی میداد، حتی پهپادهای جمهوری اسلامی رو دادن. اینقدر بعد از جنگ 12 روز جمهوری اسلامی درگیر است، درگیر گروه‌های نیابتی خودش است و اون منطقه‌ای که خودشون دارن دست و پا میزنن جمهوری اسلامی که غرق نشوند، وقت اینه که بخوام به ونزوئلا کمک کنن ندارن. دوم روسیه هست که روس‌ها هم نتوانستن در این چند وقته کمک کنن به مادورو به خاطری که تا خرخره در اوکراین غرق هستند و نیروی دریایی روسیه هم آنچنان عقب افتاده است و ضعیف که نمیتواند در مقابل این همه ناوهای آمریکایی که الان در آبهای ونزوئلا هستند بخواد نمایش قدرتمندی داشته باشد. و در نهایت چینی‌ها که اونجا درسته که کشور رو از لحاظ ونزوئلا رو از لحاظ مالی اداره میکنن، خیلی از سازمان‌هایی که نظارت مالی انجام میدن بانک‌ها چینی هستند، اما قدرت نظامی ندارن تا بخوان در مقابل امریکا بایستن. گزارش‌های وال استریت ژورنال میگوید بعضی از ژنرال‌های ارشد ونزوئلایی همین الان با CIA صحبت کردند،
با ونزوئلایی ها، با کلمبیایی ها حتی صحبت کردن، خواستن تسلیم بشن. برخی گفتن این جایزه 50 میلیون دلاری که برای آقای مادورو تعیین شده است به دنبال اینن که جایزه 50 میلیون دلاری رو نقد کنن و الان خلاصه گزارش ها به این سمت رفته است. با این حال بازم تاکید میکنم خانم آنا کلی معاون کارولین لویت میگوید هیچ فرمانی وجود ندارد، هیچ دستوری برای اشغال نظامی وجود ندارد، اما همینطور داره در مطبوعات این شایعات بیشتر میشود. ساعت‌ها روزهای حساسی اونجا در منطقه کارائیب. ممنونم از تو همکارم آرش علایی از کاخ سفید با ما. شایان سمیعی کارشناس امنیت ملی هم از ویرجینیا به ما پیوسته. آقای سمیعی، معمولاً بحث تغییر رژیم که میشه مقامات آمریکایی خیلی محتاطانه صحبت میکنن اگر هم حتی واقعا هدفشون این باشه، ولی الان میبینیم مثلا لینزی گرام در این برنامه‌های آخر هفته میره با رسانه‌ها حرف میزنه و میگه بله برنامه ما تغییر رژیم. آقای ترامپ در آبهای ساحلی ونزوئلا فعالیت کرده. الان گزارش‌هایی هست که احتمالاً به داخل خاک ونزوئلا کشیده بشه این نزاع. آیا فکر می‌کنید روزهای مادورو به شماره افتاده؟ با عرض ادب حضور شما جناب فرزاد بسیار گرامی و مردم شریف ایران، 100% آقای مادورو در حال حاضر میشه گفت که ممکنه که با مرگ دست و پنجه نرم نمیکنه، اما مرگ رو به حالت عادی داره حس میکنه و لمس میکنه. سرانجام هم همونجوری که دوست خوبمون جناب علایی فرمودن، برای سر آقای مادورو 50 میلیون دلار جایزه تعیین شده. بالاخره یک ژنرالی در ونزوئلا پیدا میشه که مادورو رو به 50 میلیون دلار بفروشه و در حال حاضر مادورو هم دیگه اون مدت زمانی که باید میماند و ماند رو گذرونده و در حقیقت تاریخ انقضاءش رسیده. حالا آقای ترامپ مشکل دیگری از جانب دیگری داره و اون همین هست که در حال حاضر آقای ترامپ در دوران کارزار انتخاباتی خودش در سال گذشته اعلام میکرد که هیچ گونه علاقه‌ای به هیچ جنگی نداره و میخواد جنگ‌ها رو خاتمه بده. یکی از برنامه‌های راهبردی ایشون هم این هست که بگه من 7 تا 8 تا جنگ رو خاتمه دادم. اگر بخواد یک نزاعی فقط و فقط به صرف از بین بردن یک حکومت ایجاد بکنه، بعد با جنبش ماگای خودش به دردسر خواهد خورد. همون جوری که الان هم یه مقداری کجدار و مریض دارن با هم دیگه رفتار میکنن و ضمناً در آستانه انتخابات میان دوره‌ای ایالات متحده هم قرار گرفتیم. پس از چه راهی بهترین که بفرمایید. ببخشید حرفتون قطع میکنم. آیا واقعا همونطور که دولت ترامپ میگه موضوع مواد مخدره یا مواد مخدر ونزوئلا چیزی شبیه به سلاح کشتار جمعی صدام حسین خواهد شد روزی؟ نکته کلیدی رو اشاره می‌فرمایید. بله، در حقیقت مواد مخدر نیست. در حقیقت اون توانمندی هایی است که ونزوئلا داره از طریق مواد مخدر به دست میاره. حالا هم اینه که بتونن گروه‌های پرقدرت کارتل ها خودشون رو سر قدرت نگه دارن و از طرف دیگر مادورو رو نگه دارن که مادورو بتونه یک عامل و یک ایجنت روسیه در منطقه باشه. پس برای از بین بردن اون معضل‌ها و برای نزدیک شدن ایالات متحده به امنیت ملی و آرامش در امنیت ملی امریکا، مادورو دیگه روزهای آخر خودش رو بایستی طی بکنه و داره طی میکنه. پس ما میبینیم مواد مخدر البته بحث بسیار جدی هست، این رو من قبول دارم و انکار نمی کنم، ولی مواد مخدر در حقیقت داره به دولت آقای ترامپ و سایر دولت هایی که با ترامپ هماوایی دارن این دست برتر رو میده و این حماقت خود مادورو هست که ضمناً داره این رو بهش دامن میزنه چون نمیدونه که از چه راه دیگری بایستی وارد بشه. پس من فکر میکنم که مواد مخدر بهانه زیبایی است ولی کاری هم خواهد کرد که مادورو از بین بره. ممنونم از شما. شایان سمیعی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا. شماری از اعضای کنگره خواهان واکنش قاطع دولت ترامپ به همکاری موشکی تهران و پکن شدند. این نمایندگان از جمله سناتور جیمز لنگفورد و سناتور ریک اسکات به وبسایت جویش اینسایدر گفتند که خواهان اجرای موثر تحریم‌های فعلی علیه جمهوری اسلامی و همینطور اعمال تحریم‌های تازه هستند. جزئیات بیشتر از همکارم مرضیه حسینی که از کنگره آمریکا به ما پیوسته. مرضی.
خب فردا دقیقاً 6 سناتور و قانونگذاران آمریکایی هستن که ابراز نگرانی کردن نسبت به توسعه برنامه موشکی و برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی ایران. این اظهارات چه در مصاحبه‌ای که با من داشتن مطرح کردن و عمده اونها هم با رسانه جویش اینسایدر صحبت کردن. اسامی اونها هست سناتور کریس هالن که با من مصاحبه داشت، سناتور جان کورنین، بلومنتال از حزب دموکرات، کانگرسمن مایک لادر و آقای ریک اسکات که سناتور از حزب جمهوری‌خواه و از ایالت فلوریداست و آقای مارک کلی. مجموع صحبت اینها و برآیندی که میشه از تمام اظهاراتشون داشت این هست که جمهوری اسلامی نباید بتونه برنامه هسته‌ای و برنامه موشکی خودش رو توسعه بده. در ابتدا بریم مصاحبه‌ای که من با آقای هالن داشتم و ببینیم و برگردیم. فکر میکنم رئیس جمهور ترامپ گفته میخواهد با ایران بنشیند و مذاکره کند. دستیابی ایران به سلاح هسته‌ای غیر قابل قبول است. بنابراین مهم است که مایل به حل این مسئله باشند. عمده این نگرانی‌ها فردا به ملاقاتی هست که اخیراً بین آقای ترامپ و آقای شی جی پینگ صورت گرفت و در اون به رغم اینکه برخی از شرکت‌های چینی به دلیل مبادلات تجاری با جمهوری اسلامی در لیست تحریم‌ها هستند به این موضوع اشاره نشد. خواسته این قانونگذاران و سناتورها این هست که آقای ترامپ در مذاکرات همه جانبه‌ای که با چینی داره این مسئله رو لحاظ بکنه و بسیار احتیاط بکنه که تحریم‌های صورت گرفته چه توسط سازمان ملل متحد و چه توسط آمریکا بر جمهوری اسلامی به طور کامل اجرایی بشه. تمام این واکنش‌ها برمیگرده به دو خبری که در طول هفته گذشته ما شاهدش بودیم. یکی گزارشی بود که CNN منتشر کرد در خصوص ارسال 2000 تن کلراید پرکلورات سدیم به جمهوری اسلامی توسط چینی‌ها که گفته میشه ماده اصلی هست برای سوخت جامد موشک‌های میان برد. و خبر دومی که ما شنیدیم اظهاراتی بود که توسط آقای گروسی در مصاحبه با رسانه اسوسییتد پرس مطرح شد. اینکه یک سری تحرکات در تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی دیده و شنیده شده که مجموع اینها یک بار دیگه این زنگ خطر رو اینجا برای قانونگذاران آمریکایی ایجاد کرد که جمهوری اسلامی هر گونه توسعه در برنامه هسته‌ای خودش بده امنیت ملی آمریکا رو به طور مستقیم هدف قرار میده و خواسته اینها از آقای ترامپ این بود که هر گونه اعمال فشار حداکثری به خصوص توسط چینی‌ها رو بر جمهوری اسلامی داشته باشه و افزایش بده. ممنونم از تو مرضیه حسینی، خبرنگارمون از کنگره آمریکا. شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل هم از آنتاریو به ما پیوسته. آقای خلدی، تازه آقای ترامپ از این سفر آسیاییش هم بازگشته، به نظر میسه که به شکلی فزاینده جمهوری اسلامی نگاهش به پکن هست برای چه دور زدن تحریم‌ها، چه بازسازی بخشی از توان موشکی، چه در زمینه‌های اطلاعاتی. چقدر آقای ترامپ در مورد ایران اهرم داره در مقابل چینی‌ها؟ خدمتتون درود می‌فرستم جناب فرستاد گرامی و خدمت همه مخاطبان ایران اینترنشنال. خب واقعا موضوع این هستش که آقای ترامپ تا الان بازی که انجام میداد بازی بزرگ روسیه و آمریکا بود، در جهت اینکه همونجوری که دفعه پیش خدمتتون بودم در این مورد صحبت می‌کردیم که بتونه روسیه رو از چین به هر قیمتی که هست جدا بکنیم. متاسفانه سرسختی و یکدندگی پرزیدنت پوتین در آستانه قرار ملاقاتشون در بوداپست مبنی بر این که حتی یک قدم عقب نشینی نخواهد کرد از موضوعهای خودش در مورد اوکراین باعث شد که پرزیدنت ترامپ متوجه بشه که پرزیدنت پوتین واقعا حاضر نیستش که حتی در مورد اوکراین یه سری امتیازاتی رو بپذیره و در مورد ایران یا در مورد چین به یه توافقهای دیگه‌ای برسه و از این اتحاد نامیمونش پرزیدنت پوتین با چین حالا یا دست برداره یا کمترش بکنه. بنابراین پرزیدنت ترامپ ناچار شد برگرده به یک سیاست در واقع فعالانه ای با چینی ها و من یه مقداری بدبین هستم راستش رو بخواید در مورد این که میگن اصلا مسئله ایران در گفتگوهای بین پرزیدنت ترامپ و در واقع پرزیدنت شی مطرح نشده، برای اینکه مسئله ایران مسئله کوچیکی نیست. تمام گزارش هایی که در این مدت اخیر داده شده، این 43 میلیارد دلار نفتی که ایران جمهوری اسلامی پارسال فروختش، این 10-12 میلیارد دلاری که میگن چین
در واقع اومده از نظر مبادلات پایاپای کار عمرانی انجام داده برای جمهوری اسلامی که حتما قسمت عمده ایش برای تاسیسات موشکی جمهوری اسلامی است، فقط برای پایانه‌های نفتی یا بنادر و مانند اونها نیست. من رو متقاعد میکنه که با توجه به اخبار CNN، اخباری که فاینانشال تایمز ژانویه گذشته داد در مورد شبکه مبادلات چین، روسیه و جمهوری اسلامی در مورد نفت، همه رو اگر کنار هم دیگه بگذاریم، پرزیدنت ترامپ ناچار بوده که با پرزیدنت شی در این مورد صحبت بکنه و تحویل دادن این میزان از سوخت جامد موشک که برای چیزی حدود 500 تا موشک میشه ازش استفاده کرد، به خصوص اگه موشک‌های بالستیک باشه، اگر بخواد عملیاتی بشه و جمهوری اسلامی بخواد حرکت به اصطلاح پیشگیرانه انجام بده، منجر به اون جور درگیری خواهد شد که پرزیدنت ترامپ راضی نیست الان واردش بشه و غیر ممکن من میدونم که پرزیدنت ترامپ به اندازه کافی اهرم نداشته باشه. این قولی که در مورد انویدیا و در واقع دادن ریزتراشه‌های انویدیا به پرزیدنت شی داد رو بقیده من در چارچوب یک بازی بزرگ جدید، این بار نه بین روسیه و در واقع آمریکا، بلکه بین آمریکا و چین برای به حاشیه روندن روسیه و متحد اصلیش در منطقه جمهوری اسلامی باید ببینیم و پرزیدنت ترامپ نمیخواد که ایران مهره چین بشه در منطقه. ممنونم از شما. شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از آنتاریو. به دنبال حملات تازه اسرائیل به جنوب لبنان، رئیس جمهوری این کشور به ارتش دستور داده با حملات بعدی اسرائیل مقابله کنه. حزب الله لبنان با استقبال از دستور جوزف اون اعلام کرده از ارتش حمایت میکنه. اسرائیل در پاسخ به اقدام جوزف اون هواپیماهای جنگیش رو بر فراز کاخ ریاست جمهوری لبنان به پرواز درآورد. وال استریت ژورنال هم در گزارشی نوشته اقدامات حزب الله در ذخیره مجدد موشک‌ها آتش‌بس رو با خطر فروپاشی جدی روبرو کرده. خبرنگارمون اردوان روزبه از مرکز شهر واشنگتن با ماست. اردوان، به نظر تنش داره خیلی بالا میگیره، حرف ارتش هم الان هست، چقدر نگرانی در مورد یک جنگ تمام عیار بالاست الان؟ واقعیت هم اینه که از آذر 1403 تا کنون که توافقی برای آتش‌بس بین طرفین، یعنی طرف حزب الله، طرف لبنانی و طرف اسرائیلی منعقد شد، عملاً حزب الله به این معنا به تمامی که در واقع به تمام و کمال از بین نرفته. وال استریت ژورنال در گزارشی داره میگه که حزب الله باز هم در حال تجهیز کردن خودش برای تامین نیروهای خودش و آماده سازی برای هر نوع درگیری آتی هستش. پیش از این هم در واقع طرف اسرائیلی تاکید کرده بود و گفته بود که آقای گیدون ایسار گفته بود که اسرائیل و حزب الله مشغول آماده کردن تجهیزات خودش هستش. وال استریت ژورنال در گزارشش داره میگه حزب الله باز هم از طریق هنوز راههایی که در سوریه داره، از طریق آبراها و همچنین از طریق تولید تجهیزاتی که در کارخانجات خودش در زیر زمین داره، به شدت در حال آماده سازی خودش است. گزارشی پیش از این هم وجود داشت که در مورد حزب الله میگفت در عملیاتی که اسرائیل انجام داده که نزدیک به حدود دست کم 1000 حمله پس از 1403 آذر 1403 بوده، فقط حدود بین 30 تا 40% امکانات حزب الله رو بیشتر نتونسته از بین ببره. درسته که فرماندهان کلیدی و رأس اون رو از بین برده، اما به نظر میسه عناصر و هسته‌های اون داره کار میکنه. اما از طرف دیگه باید در نظر داشته باشیم به نوعی میشه گفتش که دولت لبنان تا این لحظه نتونست اون اندازه‌ای که تعهد داشته میداده نسبت به این توافق به نتیجه برسه. نوع برخوردی که بین طرفین وجود داشته، گروه‌هایی که وجود دارن، هنوز به اون معنایی نرسیده که بتونیم بگیم رئیس جمهور لبنان واقعا توان اینو داشته که بخواد این آتش‌بس رو از هر حیث عملی کنه. از جمله اعضای آتش‌بس، حالا برخی رسانه‌ها دارن گزارش میدن که الحدث داره میگه که ایده خانم اورتگاس رو داله برای اینکه نیروهای غیر نظامی هم در این تیم آتش‌بس در واقع باشن رو لبنان پذیرفته. از طرف دیگه اسرائیل بر این باور هستش که حزب الله در حال آماده سازی نیروهای خودش برای عملیات هستش. پیش از این وزیر خارجه
آلمان هم در دیداری که از لبنان داشته بار دیگر تاکید کرد که تمامیت ارضی خاک لبنان باید رعایت بشه و البته واقعیت این هستش که باید هر دو طرف بتونن به نوعی به مرزهایی برسن که امنیت رو هم در خاک لبنان ایجاد بکنن و همین که اسرائیل از حملات بیشتر برای افزایش تنش جلوگیری کنه. اما تحلیل ها بر این هستش که به اندازه کافی هنوز به معنای واقعی نمیشه گفت حزب الله از بین رفته. وال استریت ژورنال داره میگه که به هر حال مجموعه‌ای که سالهای سال با تامین مالی و چیزهای از این دست گروه‌های مردمی رو برای خودش حفظ کرده، حذفش به این آسونی نیست و در واقع یه اهمیت جدی میخواد که بشه هم نظر مردم رو جلب کرد و همین که به طور سیستماتیک چیزی مثل حزب الله که یک ارتش موازی برای لبنان محسوب میشه رو کنترل و یا از بین برد. ممنونم از تو. اردوان روزبه همکارم از مرکز واشنگتن دی سی با ما. در همین حال به گزارش رسانه‌های اسرائیلی والا نیوز، نهادهای نظامی و امنیتی این کشور در حال آماده سازی برای مقابله با تهدیدهای شبه نظامیان مورد حمایت جمهوری اسلامی در عراق از جمله حملات موشکی و پهپادی هستند. حدود 10 روز پیش هم گزارش شد اسماعیل قاآنی فرمانده نیروی قدس سپاه پاسداران در سفری کوتاه به بغداد با سران نیروهای شبه نظامی وابسته به جمهوری اسلامی دیدار کرده. شکریه برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن با ماست. خانم برادوس، همه اینها یه چیزی شبیه آرامش، اگر اسمش آرامش بذاریم، قبل از طوفان، اینطور نیست؟ آرامش قبل طوفان رو من سخت اینجوری ببینم، به خاطر اینکه اگر جمهوری اسلامی بتونه دوباره خودش رو قوی کنه، بتونه از این گروه ها حمایت کنه، ما یک طوفانی خواهیم داشت. ولی در حال حاضر چنین طوفانی سخت است ببینیم. در مورد لبنان همکارتون توضیح دادن، موضوعات لبنان خیلی پیچیده داره. حزب الله اگر هم بماند از نظر نظامی اون قدرت رو نخواهد داشت. تمام تلاش‌های اسرائیل هم اینه که از نظر نظامی حزب الله نتونه دوباره خودش رو بازسازی کنه از نظر نظامی که بتونه برای اسرائیل یک موضوع امنیتی باشه. حزب الله و موضوعات مادی که امکانات مادی که داره، این بحث حزب الله. در مورد عراق، خب کشور عراق رو میدونیم در 11 ماه، یعنی تقریبا کمتر از 2 هفته ما انتخابات عراق رو داریم. در عراق اگر گروه‌های مورد حمایت جمهوری اسلامی نتونن انتخابات رو ببرن، دفعه قبلا در انتخابات شکست خورده بودن، خب به خاطر اینکه صلب کنار کشید اومدن دوباره اینا قدرت رو در عراق به دست آوردن. اگر در عراق این گروه‌های شبه نظامی قدرت خودشون رو از دست دادن و در این انتخابات نبرن و این فشارهایی که آمریکا داره در مورد گروه‌های هشت شعبی، این باعث میشه فشار بر دولت عراق بیشتر بشه و اینجا قدرت جمهوری اسلامی کمتر بشه. یعنی این انتخابات عراق انتخابات بسیار حساسی هستند، به خاطر اینکه دولت ترامپ تمام سعیش اینه که جمهوری اسلامی در عراق که دولت خود اکثریت شیعه قدرت رو در دست گرفته و حیات خلوت جمهوری اسلامی بوده و تنها کارتی هم هست که بخواد بازی کنه در محور مقاومتی که من بهش میگم در زمین وجود داره. خب در دریا حوثی هاست، خب الان هم به طرف آفریقا و سومالی رفته، ولی در خاورمیانه از نظر زمینی گروه‌های شبه نظامی عراقی هستن که تنها اسلحه بازمانده جمهوری اسلامی هستن. اگر این رو از دست بده، سخت بگیم که طوفانی خواهد داشت جمهوری اسلامی. شاید سالها طول بکشه که بخواد دوباره اون قدرت رو به دست بیاره، همون محور مقاومت رو قوی کنه، سوریه رو که از دست داد. پس عراق این مرکزیه که جمهوری اسلامی سعی میکنه که هر جوری شده گروه‌های شبه نظامی مورد حمایت خودشو و دولت عراق رو در قدرت نگه داره و قوی تر کنه. حالا این انتخابات کدوم از این گروه‌ها میخوان خودشون رو از جمهوری اسلامی دور کنن، کدوم یکی از این گروه‌ها به جمهوری اسلامی وعده میدن که در مقابل اسرائیل و آمریکا از جمهوری اسلامی حمایت خواهند کرد، اینجا بازی‌های انتخاباتی است. فراموش نکنیم در جنگ 12 روزه همین گروه‌ها از جمهوری اسلامی حمایتی نکردن، با اینکه خب بحث‌های زیادی میشه که جمهوری اسلامی نخواست این گروه‌ها وارد بشن، برای همین گروه‌ها وارد جنگ 12 روزه نشدن. من مخالف این بحث هستم. به نظر من گروه‌های شبه نظامی، پراکسی ها، همیشه منافع خودشون رو در نظر میگیرن و این گروه‌های عراقی نخواستن وارد جنگ 12 روزه بشن، چون که مخالف جنگ‌های قبلی، خب بعد از زدن اسرائیل به کنسولگری ایران در سوریه، این جنگ متفاوت بود. این جنگ دو تا کشور بود، جنگ 12 روزه، و گروه‌های شبه نظامی عراقی کاملا ساکت موندن. آسمان عراق هنوز هم به راحتی تحت کنترل اسرائیل و آمریکا هست و اینجاست که باید منتظر بود دید که جمهوری اسلامی چقدر میتونه تو عراق هنوز هم قدرت رو در دست داشته باشه.
فرصت خیلی کوتاهی داریم. خانم برادوس اگر زیر 40 ثانیه بگید چقدر ممکنه واقعا لبنان و عراق بخوان این خطر رو به جان بخرن با توجه به رویکردی که اسرائیل از خودش در این 2 سال گذشته نشون داده؟ خیلی سخته. کشورها، حکومت‌ها، چه در عراق به بغداد کسی که میخواد خب الان به قدرت برسه در عراق، چه سودانی که میخواد در قدرت بمونه، سعی میکنه که آمریکایی‌ها رو در جبهه خودش داشته باشه. به آمریکا چراغ سبز میده، سیاست‌های خودش رو جوری نشون میده که از سیاست‌های آمریکا حمایت میکنه. یه سعی میکنن بالانس رو نگه دارن بین آمریکایی‌ها و جمهوری اسلامی، ولی در چنین مقطعی که در چنین سیاستی که کاخ سفید وجود داره، این بالانس رو قرار گرفتن در نگه داشت خیلی سخته. برای همینم هست به نظر من شانس آنچنانی وجود نداره که بخوان این خطر رو به جان بخرن. ممنونم. شکریه برادوس، پژوهشگر امنیت بین الملل و سیاست خارجی از واشنگتن، و ممنونم از شما که بیننده 24 امشب بودید.